خوش اومدید به یکی دیگه از قسمت‌های پلاگین داغ. پلاگینی که امروز میخوام بهتون معرفی بکنم یه پلاگین آنالوگه، یعنی شبیه ساز آنالوگه. هر چیزی که شما داخل سیستمتون نصب میشه دیجیتاله و نرم افزاره، ولی اینها شبیه ساز آنالوگه، مثل پک ویوز که معروف ترینش هست. همین پلاگین میکس رک که مال شرکت اسلیت دیجیتاله که اینم شبیه ساز آنالوگه، ولی من خودم این تیپو خیلی بیشتر میپسندم. یعنی این میکس رکو توی پلاگینای آنالوگ خیلی بیشتر میپسندم نسبت به بقیه پلاگینا. شاید خیلیاتون بگین پک ویو و اینها درسته، اونم خیلی باحاله، ولی این خیلی تر و تمیزتر و مرتبتر. یه باندل شما وقتی نصب میکنید یه دونه پلاگین به پلاگیناتون اضافه میشه، ببین که اینه، و وقتی بازش میکنی داخل این پلاگین بقیه پلاگیناش یعنی به صورت افزونه هستش. این خودش یه مزیته. شما وقتی میای داخل پلاگین اینجا خودش برات مرتب دسته‌بندی کرده. توی این ستون سمت چپ نوشته اکولایزر، داینامیکس، هارمونیکس، دیگه هر کدومو که بخوای روش کلیک میکنی و پلاگینای مربوط به همون برات باز میشه. مثلا داخل اکولایزر من اگر بزنم چند تا از اکولایزرهای معروف آنالوگ رو اینجا برای من گذاشته. خیلی هاشم توی پک ویوز هستش و شاید خیلی براتون آشنا باشه. این البته یه حالت نمایششه. اگر روی این گزینه اینجا کلیک بکنی تصویری هر کدوم از پلاگینا رو بهت نشون میده، ولی باز هم میتونی تو همین حالت از این گروه بندی های بالا استفاده بکنی. ببین میزنم EQ، فقط EQ ها میاد. میزنم مثلا داین، فقط اونایی که مربوط به داینامیک کمپرسور و اینطور چیزا میاد. و حالا مثلا PD امپ، همه رو میتونی برای خودت دسته‌بندی داشته باشی. حالا شما وقتی پلاگین رو باز میکنید اینجا براتون یه سری پلاگین رو از قبل اضافه کرده، خب به صورت پیش‌فرض. اگر بخوای اینها رو حذف بکنی میتونی زبدر این بالا رو بزنی. مثلا من اینو نمیخوام، من اینو نمیخوام. ولی اگه بخوای همه رو حذف بکنی یه صد لاشخال اینجا برات گذاشته، روش کلیک میکنی و کل پلاگینایی که هست رو برات پاک میکنه. اینجا هم یه کلمه پریست داره برای گیتار، وکال، سبکای مختلف، حتی درامز، بیس، و پریستاش خیلی کامله و خیلی هم کاربردیه. من خودم خیلی وقتا همین پریستای خودش رو باز میکنم، مثلا اینو اگه بزنم بعد یه سری تغییرات رو توش به وجود میارم. و حالا جدا از این من یه ویدیو قبلا گذاشته بودم در مورد پریست ها خیلی وقتا به شما ایده میدن. مثلا تو هیچ ایده‌ای تو ذهنت نیست که این کیکو میخوای چیکار بکنی یا این درامز رو میخوای چطوری میکسش بکنی، پریست میزنی مثلا یه سری تنظیمات رو انجام میده و سری متوجه میشی که خب مثلا اینطوری بهتره. جدا از اینا میتونی پریست هایی که دوست داری رو سیو بکنی و اینجا اضافه بشه. میبینی الان من وکال یکو زدم اینجا برام اضافه شد، یا دوباره ستارهشو بردارم پاک میشه. خیلی خب، حالا من اینجا یه دونه درام کیت دارم یا یه دونه لوپ درامز دارم به اصطلاح. ببینیم چیه. من این سطل آشغالو میذارم همه اینا پاک بشه. میخوام اینو یه کمی روی میکسش کار بکنم، یه سری فرکانساش رو بگیرم، یکم رو کمپرسش کار بکنم و حالا ببینیم دیگه چی میشه. من اول از همه میخوام بیام داخل اکولایزر. ببین اینجا خیلی اکولایزرهای مختلف داره، اینکه کدوم بهتره سلیقه‌ایه. من خودم با این اس خیلی حال میکنم و کلا این توی پلاگین آنالوگ اکولایزر فقط از همین استفاده میکنم. اینهای دیگه هم هستا، یعنی میتونی از اینا هم استفاده بکنی، ولی مثلا این میبینی این بهمون این حالت شیبو میده. کیو نوشته توی بقیه اکولایزرها. مثلا اگه من یه دونه فب فیلتر بیارم، مثلا اینو به ما میده، ولی این نداره. اینو میبینی فقط میگه که آقا بگو کدوم بازه فرکانسی و چقدر کم و زیاد بشه. و کلا این یه کمی آپشناش بیشتر، رنگ باحالی میده به صدا. مثلا من بیام ببینم که این چی لازم داره. یک کم میخوام صدا شفافتر شه. ببینین ناب اینوری که نوشته DB میزان افزایش اون فرکانسه و این یکی دیگه داره میگه کدوم فرکانس. و این نکته هم بگم که این روی حالت شلفه. این دوتای بالا این قرمزا و این دوتای پایین آبیا روی حالت شلفه. حالت شلف یعنی چی؟ یعنی مثلا اینو ببین، این الان روی حالت بله. خب شلف یعنی این، یعنی از کدوم فرکانس به بالا افزایش یا کاهش پیدا بکنه. اگر من اینو بیارم بذارم روی 9 یعنی 9000 فرکانس 9000، از فرکانس 9000 به بالا رو 3 دسیبل افزایش میده. ولی اینجا یه گزینه بل برای شما گذاشته، میتونی از اون حالت خارجش بکنی. الان رفت روی حالت بل، ببین فقط فرکانس 1500 رو داره برای من افزایش میده. خب
دیگه بعدش رو افزایش نمیده. اگر من اینو بردارم از 1500 به بعد رو افزایش میده. من معمولا برای اد کردن فرکانس از پلاگین های آنالوگ استفاده میکنم. حالا الان که کل میکس رو میخوام با همین پلاگین انجام بدم که شما یاد بگیری، ولی کلا وقتایی که میخوام فرکانس اضافه بکنم میام از پلاگین های آنالوگ استفاده میکنم، چون یه جنس و رنگ خاصی به صدا میده. بعد توی فرکانس های میدش احساس میکنم کاری که الان دارم انجام میدم. یه ترفند کوچیک بگم. ببین شما اگه نمیدونی مثلا این فرکانس کدوم فرکانسه، یعنی گوشت آشنا نیست، میتونی اینو تا آخر باز بکنی و بعد اینو حالا این شیبش هم یه کمی کمتر بکنی و اون فرکانس کثیف رو پیدا بکنی اول. ببین الان من این فرکانس رو میخوام یه کمی کات بکنم، یعنی یه کمی کمش بکنم. میام اینو میذارم روی این و بعد حالا میام یک ذره در حد 2-3 دسیبل، شیبش هم نمیخوام خیلی کم باشه، خیلی نقطه‌ای اونو کم بکنم. یه دونه لوکات هم اینجا به ما داده. حالا من الان نمیخوام از این استفاده بکنم، ولی تا فرکانس 500 به شما اجازه لوکات زدن میده. ببین بعدش میخوام یه دونه کمپرسور اضافه بکنم. من اینجا این کمپرسور رو خیلی دوست دارم، FG401. چرا دوستش دارم؟ چون هم به من ترشهولد میده، هم ریشیو میده، هم اتک میده، هم ریلیز میده و هم کلا خیلی فاز باحالی داره. خیلی از قیافش خوشم میاد. حالا ممکنه شما مثلا با این کار بکنی، این مثلا ببین ترشهولد رو بهت نمیده، یا این با این کار بکنی اینم دوباره همونطور. میبینی اینا یه کمی سلیقه من نیست، یعنی با اینا خیلی دوست دارم همه تنظیماتش رو خودم دستکاری بکنم. میخوام یکم کمپرسش بکنم، چون درامز هستش نباید اتکش کامل گرفته بشه، یکم بعد اتک داشته باشه، فقط یکم میخوام تقویتش بکنم. داره تا 6 دسیبل میره. خب آموزش کمپرسور رو اگه ندیدید، یعنی اگه نمیدونید من دارم چی کار میکنم، آموزشش رو این بالا میذارم ببینید، کامل همه این نابا و پیچا رو توضیح دادم. میذارم رو همین حدود 14 دسیبل. ریشیو رو هم میذارم روی 2.5. حالا میتونم از اینجا بیام با این میکاپ. این میکاپ همون گنه، یه کمی خروجی یا همون اوتپوت همون یه کم بیشتر میکنم. حالا مثلا میخوام بیام یه کمی بهش هارمونی بدم و یه کمی گرمترش بکنم. یه دونه سچوریشن میخوام اینجا. سچوریشنی که باز اینجا من خیلی دوستش دارم این هالیووده. لندن داره، نیویورک داره، اسمای باحالی دارن. سلیقه من بیشتر این هالیووده است. بازم مثلا روی وکال شاید این خوب جواب بده، روی درامز شاید این لندنه بهتر جواب بده. دیگه اینهاشو باید خودتون آزمون و خطا بکنید. الان من میخوام همین کار رو انجام بدم. ببینیم اینا رو خاموش میکنم. میبینی داره چی کار میکنه؟ الان این لندنه به نظرم بهتره. یه نکته هم که وجود داره، میتونی این پلاگین رو بگیری و بیاری مثلا بذاری اول، یا بیاری جاشو تغییر بدی. اینم نکته بود که الان بزنم رسید گفتم بگم. من میام همین رو میذارم، ولی نمیخوام حالا انقدر شدید سچوریت بکنه. در این حد ببینیم چیکار میکنه. اینجا ما یه چیزی داریم به اسم ایر کیو. این میاد یه کمی فرکانسای فرکانس‌های شفافتری به صدامون میده. شاید بشه بگیم فرکانس‌های 10,000 به بالا رو به یک شکل خیلی خوبی به صدا اضافه میکنه. ببینیم در این حد بس، بیشتر از این نمیخوام. اینجا ما یه حالت A و B هم داریم. میتونی 2 تا حالت داشته باشی. مثلا من بیام روی B کلا یه سری پلاگینای دیگه است، حالا میتونم پاک کنم، یه جور دیگه هم میکس بکنم و بعد مقایسه بکنم، برم روی حالت A برم روی حالت B ببینم کدوم بهتر جواب میده. حالا من میام روی همین حالت A میزنم بره روی B. ببین دقیقاً همونو کپی کرد روی B. خب من الان میخوام یه دونه اکولایزر دیگه هم دوباره بیارم و یه ذره احساس میکنم فرکانس های میدمون توی این بازه ها، همینجاها، اینجا میخوام یه کمی کات بشه. ببین در اینه. حالا مقایسه کنیم قبل و بعد میکسشو.
همین. حالا الان هدف این نبود که من اینو میکس کنم، بیشتر میخواستم کار با نرم افزار رو شما یاد بگیرید. خیلی پلاگین‌های زیادی داره، اینا یه سری پلاگینی هستش که من همیشه استفاده میکنم ازشون و خیلی دوستشون دارم، ولی خب بقیه پلاگیناش هم بستگی به موقعیتی داره که شما میخواید استفاده بکنید. اینجا میبینید که کلی پلاگین‌های مختلف داره. سعی کنید همه اینها رو آزمون و خطا کنید. کلا میکس و یاد گرفتن 90% همین آزمون و خطا کردنه. هی باید پلاگین‌های مختلف رو اجرا بکنید روی صداهای مختلف، روی وکالای مختلف، ببینید کدوم کجا بهتر جواب میده. خلاصه که این یک پلاگین آنالوگ خیلی باحاله. و الان یه چیزی یادم اومد اینم بهتون بگم. ببینید مثلا من این حالا جنبه آموزشی خیلی نداره، بیشتر باحاله. من این A رو کپی میکنم رو B، حالا میام روی B، میبینی شیپ این کمپرسورم، یعنی این دستگاه چون آنالوگه دیگه، شیپش فرق میکنه. میبینی دوباره میام روی A، باز یه شیپ دیگه. چند تا طرح داره، یعنی ممکنه هر بار این دستگاهی که میاد یه بار اینجا رنگاش رفته باشه، یه بار اینجاش رفته باشه، یه بار اینجاش رفته باشه. خیلی باحاله، کلا پلاگین خیلی باحالیه و قشنگ اون حس آنالوگو میده. خیلی خوب، امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و استفاده کافی رو ازش برده باشید. توی کامنت ها پلاگین آنالوگی که خیلی دوست دارید رو بنویسید. هر شرکتی هر چیزی میتونه باشه، فقط لازم نیست از این باندل باشه. پلاگین آنالوگ مورد علاقت رو توی کامنت ها بنویس. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیو بعدی میبینم.